بدین نامه من دست کردم دراز، به نام شهنشاه گردن فراز. خداوند تاج و خداوند تخت، جهاندار پیروز و بیدار بخت. جهان آفرین تا جهان آفرید، چونو شهریار نیامد پدید. چو خورشید برگاه بنمود تاج، زمین شد به کرداری تابنده عاج. چی گویی که خورشید تابان کی بود، کزو در جهان روشنایی فزود. ابوالقاسم آن شاه پیروز بخت، نهاد از بر تاج خورشید تخت. ز خاور بیاراست تا باختر، پدید آمد از فر او کان زر. مرا اختری خفته بیدار گشت، به مغز اندر اندیشه بسیار گشت. بدانستم آمد زمانی سخن، کنون نو شود روزگاری کهن. بر اندیشه شهریار زمین، بخفتم شب لب پر از آفرین. چنان دید روشن روانم به خواب، که رخشنده شمع برآمد ز آب. همه روی گیتی شبی لاجورد، از آن شمع گشتی چو یاقوت زرد. در و دشت برسان دیبا شدی، یکی تخت پیروزه پیدا شدی. نشسته بر او شهریار چو ماه، یکی تاج بر سر به جای کلاه. رده برکشیده سپاهش 2 میل، به دست چپش 700 ژنده پیل. یکی پاک دستور پیشش به پای، به داد و به دین شاه را رهنمای. مرا خیره گشتی سر از فر شاه، وزان ژنده پیلان و چندان سپاه. چو آن چهره خسروی دیدمی، از آن نامداران بپرسیدمی. که این چرخ و ماه است یا تاجگاه، ستاره است پیش اندرش یا سپاه. یکی گفت این شاه روم است و هند، ز قنوج تا پیش دریای سیند. به ایران و توران ورا بنده اند، برای و به فرمان او زنده اند. بیاراست روی زمین را بداد، بپردخت از آن تاج بر سر نهاد. جهاندار محمود شاه بزرگ، به آبوشخیر آورد همه میش و گرگ. ز کشمیر تا پیش دریای چین، بر او شهریاران کنند آفرین. چو کودک لب از شیر مادر بشست، به گهواره محمود گوید نخست. تو نیز آفرین کن که گوینده ای، بدو نام جاوید جوینده ای. نپیچد کسی سر ز فرمان اوی، نیارد گذشتن ز پیمان اوی. چو بیدار گشتم بجستم ز جای، چه مایه شبی تیره بودم به پای. بر آن شهریار آفرین خواندم، نبودم دیرم جان برافشاندم. به دل گفتم این خواب را پاسخ است، که آواز او بر جهان فرخ است. بر او آفرین گو کند آفرین، بر آن بخت بیدار و تاج و نگین. ز فرش جهان شد چو باغ بهار، هوا پر ز ابر و زمین پر نگار. ز ابر اندر آمد به هنگام نم، جهان شد به کردار باغ ایرم. به ایران همه خوبی از داد اوست، کجا هست مردم همه یاد اوست. به بزم اندرون آسمان وفاست، به رزم اندرون تیز چنگ اژدهاست. به تن ژنده پیل و به جان جبراییل، به کف ابر بهمن به دل رود نیل. سری بخت بدخواه از خشم اوی، چو دینار خوار است بر چشم اوی. نه کنداوری گیرد از تاج و گنج، نه دل تیره دارد ز رزم و ز رنج. هر آن کس که دارد ز پروردگان، از آزاد و از نیک دل بردگان.
شهنشاه را سر به سر دوست دار، به فرمانش بسته کمر استوار. شده هر یک شاه بر کشور، روان نامشان در همه منبر. نخستین برادرش کهتر به سال، که در مردمی کس ندارد همال. به گیتی پرستنده فر نصر، زیاد شاد در سایه شاه عصر. کسی کش پدر ناصرالدین بود، پی تخت او تاج پروین بود. خداوند مردی و رای و هنر، بدو شادمان مهتران سر به سر. و دیگر دلاور سپهدار توس، که در جنگ بر شیر دارد فسوس. ببخشد درم هرچی یابد ز دهر، همه آفرین جوید از دهر بهر. به یزدان بود خلق را رهنمای، سر شاه خواهد که باشد بجای. جهان بی سر و تاج خسرو مباد، همیشه بماند جاوید و شاد. همیشه تن آباد و با تاج و تخت، ز درد و غم آزاد و پیروز بخت. کنون باز گردم به آغاز کار، سوی نامه نامور شهریار.